چطور بچه؟ دور بر شما اومدیم با لیتس پلی یک بازی ایندی که از itch.io زدم به اسم دارک کوین آف مورفولوم مورسولوم. پروننسشو نمیدونم. یه بازیه که یه بازی 20 دقیقه‌ایه که خودش رو یک آنتی گیم، توجه کنید به این کلمه آنتی گیم خطاب میکنه و اینطور نوشته که a 20 minute anti game about an unconventional relationship and capacity for change. من تو خود ایچ داتایو داشتم نگاه میکردم، بازی و استارت نزده پلیراش نظر 0.1 نسبت بهش دارن و اینطوری هن که اوکی من دیسکریپشن این بازی رو میخونم، نمیخوام بازی رو تجربه کنم. اون طرف بازی کرده نوشته که خیلی بدون اسپویل دارم میگم، اگه کسی میخواد تجربه کنه سراغش بره و همینقدر واسش کافیه که مثلا حدودی بدونه. خب بازی 20 دقیقه است کلا، پس همین کافی به سراغ بازی. ولی مثلا اینطوریه که اوکی it's not fun، یا مثلا تو دوتا اندینگ نداره، تو اصلا اونقدر انتخاب نداری، تو نمیتونی این کارو بکنی، نمیتونی این کارو بکنی. بعد اون یکی نوشته که این یک هنره، باید تو گالری قرار بگیره. اون بخش آنتی گیم بودن، آنتی گیم چقدر درست سر اومده، حس چیزو بهم میده حقیقتا. خب متافوری فانتزی و پرسونا اینا المان هایی از آنتی اسکیپیزم رو تو خودشون دارن، حتی میشه گفت اصلا بازی آنتی اسکیپیزم. و خب یه سری جا دقیقا به همون المان ها خیلی شدید گیر گرفته میشه که تو اینطوری که هدف اثر همونه و داره اونو به دست میاره، حالا اینکه توی خوشت نمیاد خب چیکارش کنیم. من صرفا در همین حد میدونم آنتی گیمه و من نقشه باس رو به خودم میگیرم، نه بیشتر نه کمتر. سراغ بازی میریم. این که حالا چند تا اندینگ داره نداره نمیدونم. نویسنده یا سازندش موسو، اگه پرنامسمون اشتباه نگم. و اینکه همینجوری تو ایچ داتایو داشتم میگشتم، یهو دیدم که آره این یه توجهی جلب کرده، مثلا بین اون 3-4 تا اوله به نظرم جالب اومد. احتمالاً حتما اینه که نمیدونم، شاید ترند بشه شاید نشه، چون ایده جذابی داره. ایدهش خب این که تو به عنوان باس بازی میکنی، البته شاید هم ترند نشه، چون هم جذاب تو نگاه اول، هم تو اینطوری که خب الان من چیکار باید بکنم، یه جا فقط وایسم تا بمیرم. ولی خب اوکی. خب من قوی ترین کرکتر یا چیزی عملا توی یونیورس خودم هم دیگه هم شد. عالی. ولی خب نکتهش اینه که قطعا این قهرمان قرار دوباره برگرده. میتونم همون دیالوگ تکرار کنم، نقشه اینو خودم بگیرم. واقعا خیلی پرسپکتیو جالبی داره، یعنی میدونی این همه باسا کرکترهای توی اون دنیا داستان دارن این حرفا، ولی به خاطر اینکه تو با یه گیمی طرفی که ممکنه توش 1000 بار بمیری، هر بار سر اون باسه میری انگار اون بار اولت ولی بار اول نیست. و آیا باسه درکی از این قضیه داره نداره؟ عالی. اوکی. باز هم اینم واسم جالبه الان ببینم واقعا پترن من رو یاد میگیره و ریاکت میکنه بهش، یا من میتونم یه جور بازی رو دور بزنم و یک شکل پترن دیگه ای از خودم رو بهش نشون بدم و سورپرایزش کنم و دیگه نتونه با من حریف بشه.
فکر نمی کنم در هر صورت اونی که به من قرار غالب بشه و اون برتری رو نسبت به من داشته باشه احتمال خیلی زیاد. ولی کلا این قضیه حالا حتی اگه بازی هم چیزی نداشته باشه، این AI جالبه که مثلا سر بعضی بازی مثل که اضافه شده که ادپت میکنه نسبت به تو، اینکه تو چطور بازی کنی اون تایید میکنه که اون باز چطور برخورد داشته باشه، مگر نه پترن های تلگراف شده نداره. ولی خب عالی. یه سوال، من میتونم نمیتونم تو این در برم؟ اوکی. واقعا خیلی چیز جالبی ها، یعنی حالا فعلا میخوام دوست دارم در حد لیتس پلی بمونه. دوست دارم اون فعلا مسیر ذهنی به هیچ کس ندم و شما که دارید نگاه میکنید مثلا برداشت های خودتون رو بنویسید یا برید سراغش. یه سری برداشت متفاوت شاید شما داشته باشید، ولی احتمالا یه ویدیو مجزا راجعش بدم که چطور عمیق تر میشه به این اثر صرفا نگاه کرد و چه جذابیتی رو داره توی اون عمق خودش و فکری که پشتش بوده و میدونی کلا هر چیزی که داره به دست میاره با همین به همین سادگی، با صرف عوض کردنی که تو کیلو دو کنترل میکنی. بیشتر از این نیست. ولی خب این دفعه جونش هم 2 تا شده. الان تنز این که نه ببینی من حق دارم هیل بخورم ولی تو نه. حتی همین هم چیز جالبی ها، یعنی که میگم به دیالوگاش هم حتی میشه توجه کرد و خیلی به نظرم سازنده از سر میتونه عمق، موزیکش هم خوبه، عمق بیشتری بده به این که میدونی اکسپلور کردن رابطه بین باس و پلیر و از طریق اکسپلور کردن اون رابطه بین باس و پلیر تو اون دنیا و مکانیکا و اون چیزهای مختلف رو هم میتونیم در کنارش اکسپلور کنیم. و مثلا این بازی نه که تو بازی دیگه نیست، این بازی اونا رو خیلی مستقیم میذاره جلو چشت که می مثلا حتی میتونه اعتراض، همین میخواستم بگم، یادشم به همین فکر میکردم هنوز، حتی میتونه یه حالت مثلا استنلی پارابل بیگینرز گاید اون حالت متا کامنتری رو به خودش بگیره و یک کامنتری داشته باشه روی پلیرها، حتی اگر دیدی یک باس باشه، یا اینکه به نسبت اینکه اون پلیر داره چه حرفی میزنه که من نیومدم اینجا فرست ترای تو رو بزنم، از همون اول پرفکت باشم و اون بج افتخار رو اینطوری به خودم بزنم و این حرفا. ببین
چه هیروی منطقی. ببین الان حالا جالبش می‌دونی چیه؟ پلیره هیرویی که جلوی من قرار گرفته معمولا پلیران که اینجوریان بیا اینجا من دهن تو رو سرویس میکنم، لعنت بهت، من خیلی خوبم، من مثلا چه بدونم، من میدونی قراره برندیشی، میدونی قراره بزنی، میدونی که مثل قضیه فیلم مثال شاید احمقانه به نظر بیاد ولی مثل اونجرز اینفینیتی واره. خب حتی اگر گول زننده باشه چون در نهایت هیرو میبرن، تو اون فیلم تو اون نسخه ویلن میبره و تو اینطوری که what the fuck. و بازی معمولا نیستش که مثلا توی اون اسکیل خیلی بزرگ تو اون کلیته اینطور نیستش که بگی همه بازی یا اکثر بازی خیلی از بازی اینطوری هن که ویلن میبره، باس فایت میبره و تو هر کاری کنی کم میاری و همون جوری هم بازی تمام میشه. اینجوریه که حتی اگه اینطوری هم باشه که 10 میشینه بعد دوباره میفته جلو و میزنی، تو اینو میدونی و تو با هر انمی که میبینی، با هر باسی که میبینی مثل یک سگ، مثل یک پشه برخورد میکنی، مثلا اینجوری که خیلی ناچیزه اصلا. رفتارهای میدونی چیزی که مثلا به خصوص دقیقا دارک سولز توی من تغییر داد. یعنی مثلا من میرفتم انمی رو میکشتم بعد میرفتی داستانشو میخونی اینطوری بودی که اوکی I was judgmental، بعد مثلا میرفتی بعدی واکنش بد نشون میدید اینطوری بودی که و دیگه اون فرصت چرت و پرت گفتن رو از من گرفت دارک سولز. خب این حق رو به خودم نمیدادم که به راحتی، حالا نه تو هر بازی ولی به راحتی مثلا بگم که من دهن تو رو سرویس میکنم you bitch، لعنت بهت تو، چه بدونم. الان حالا اینجا من باسم خب و به عنوان باس اون کاراکتریزیشن اگه بگیم اون حالت اروگنت رو دارم و اینطوری هم که تو هیچی نیست اینا. بعد پلیر منطقیه، هیرو منطقیه. I won't judge you my brother, it's just you know it's a philosophy. در صورتی که ما میدونیم که اکثرا پلیران که اون برخورد مثل باس رو دارن و مثل اون دارن برخورد میکنن و میدونی بر همینه میگم شکل مختلفی میشه چیز کرد. به شکل‌های مختلفی میشه به قضیه نگاه کرد و راجع بهش صحبت کرد و من راضیم، من حقیقتا راضیم از همین چیز. باس واقعی کیه؟ اوه look at his movement. داره منو میزنه. ای بابا اوه نه چه باس احمقی. به قشنگ اینم انگار کمدی خودش داره، خیلی جالبه. یعنی یه کمدی عجیبی داره که what the fuck. یه ایده خیلی ساده است ولی oh my god bro is so دیلی اتک وایسادم هیچی نزد و تیر کمون آورد بالا زدم مید انیمیشن.
ای وای. اوه. اوه. دارم میرم سکند فیز. نوپ. Not today but it was close. این بار نشستم و جسدش رو سوزم. انگار دارم براش یک احترامی قائل میشم. Like, you know, I don't know. حالا جالبه مثلا اگه بازی دیگر در نظر نگیریم، فقط این بازی رو در نظر بگیریم، انگار برای من اینطوریه که من یک کرکتری هم که توی این یک اتاق حبس شده و به عنوان یکی از قوی ترین های یونیورس خودش از یک کرکتر ساده تونهودی بیشتر سوال دارم و کنجکاوی که چه خبره. What's going on میدونی؟ بله. میدونی یعنی دارم به این فکر میکنم چجوری میتونست مثلا اگه تو سولزا رو در نظر بگیریم، مخصوصا که مردن هم بخشی از داستانه. پلیرهایی که میان و به باس اول میمیرن و هیچ وقت یه بازی دست نمیزنن هم حتی به نظر من بخشی از داستانه هست. به نظر من نداره، هست. یه بازی سوشال و آنلاینی که هر کدوم از پلیرها یک جور نقش خودشون رو ایفا میکنن. بازی به این زنده بودن چطور میتونی المانهای دیگش رو هم به همون اندازه بهشون جون بدی که میدونی بیشتر درگیر باشن با دنیای خودشون یا حرکت داشته باشن. میدونی بازی خیلی زود تونست صرفا فراتر از ایده ساده این بره که هاها تو نقش باس بازی میکنی و میشینی یه جا تا اون هیرو رو بزنی و اون هیرو هی قوی تر میشه، پترناتو یاد میگیره و هی داجی میده، رول میده، این حرفا. I love that. اگه صرفا همون بود انقدر واسم جذاب نمیشد. این که توی حالت میگم اون متا کامنتری تو اون لول نه، ولی خب باز میره تا یه حدی و میشه به شکل اینجوری به شکل مختلفی راجبش فکر کرده صحبت کرد. جذابه. This game was rigged from the start. دیوار چهارم دیگه دارم میشکنم. برو بریم. But so is mine. من پلیرم اتفاقا اون اتیتیوده رو داره.
مشخصا من چیز خواهم کرد، قرار نیست هر لحظه ای که دارم رکورد میکنم رو بذارم، کات خواهم کرد و یه سری جاهایی که حالا به نظر خودم خیلی جذابتر رو این حرفا رو میذارم، یا اینکه آقا خودتون برید تجربه کنید. اینکه خودتون تجربه کنید باز خیلی متفاوته تا اینکه من صرفا بهتون نشون بدم و حس کنید تجربه کردید. برید خودتون سراغ گیم برید، رایگانه. عالی. اون استابون بودن، اون لجبازی، این که میخوای کویت بدی ولی اینجوری که گیر کردن است که حالا فانه. اوه رفتم سکن فیس. اوه اوه ایو اصلا حضور من اونو کشت. دید شد من رو دید و مرد. بغلش کردیم. میدونی یه ارزشی انگار تو برای باس هم یه ارزشی پیدا میکنی، چون همون فاز آدم قدرتمند به یک آدم قدرتمند دیگه احترام میذاره و میفهمه اون چه بدونم، و تو اگه قوی ترین باشی از یک آدم ضعیفی که بیشترین تلاشش رو میکنه هم لذت میبری و اون رو آدم قوی تری میبینی تا کسی که صرفاً زور داره، مایت. و God damn this is مکتب دارکاف. ناراحتم. That's this is what I'm saying. I damn. چون این بازی رو استیم نیست. بعد آخه چیز کنه فکرم $200 باید بدی رو برای استیم بازی بیاری همچین چیزی، حتی اگه بخوای فری بذاری. از بازیایی که فول با کلی کانتنت و کلی جذابیت فری رو استیم هستن، آقا respect that shit. نه چیکار میکنه این دفعه؟ به موقع داج میده. آه چیزایی که جفتمون داریم به همدیگه یاد میدیم و damn.
اوه تو اکشلی باحاله. بذارشون این که اتکاشم ببینیم. چه ممکنه دیالوگ بده؟ آره. چرا؟ اینو چند هفته پیشش همش فکر کردم چرا وسط باس مید باس اینتراکشن نداریم؟ داره من موتیویشن میده. رفت وات پلیر. اینطوریه که من همینطوری تو رو نمیزنم. نوپ نوپ That's me. آره این که به نسبتی که تو چه نقطه ای از اثر نزنمش فرق میکنه. نمیدونم الان هم چهار میکنم. هم چهار میکنم. فکر کنم الان بازی تمام شد یه بارم همون اولش شروع میکنم به نزدنش که ببینم چقدر فرق میکنه. You're the only one here given the opportunity to change. Nope. I have the opportunity too. چونم رو دکمه لعنتی کلیک نکنم. اون کاش تکرار نمی‌کردین دیالوگو. یعنی کاش یه استپ جلو میرفت که من میخوام تغییر کنم که باعث میشه تو رو نزنم. مثلا تو سورزای فلسفی که برای من خیلی جالبه اینه که شما اگر در نقطه A قرار دارید خب و یک NPC در نقطه B قرار داره و نقطه D نقطه مرگ شماست و اون NPC نهایت تا نقطه C میتونه بره و اگر تا نقطه C میرفت بعد میدید که نمیتونه اونو رد کنه و پشیمون میشد، شانسه که زنده بمونه بیشتر میبود چون بی خیال اون کوست خودش میشد. ولی شما وقتی اون NPC رو کمک میکنید و به نقطه دی میرسه شما اون NPC رو به مرگ خودش هدایت میکنید. حالا این یه مثال با NPC. مثلا کلا خیلی چیزها میشه گفت اون نقطه‌ای که اثر شروع شده بهترین نقطه برای پایان یا تغییر اتفاقا. شما وقتی هیچ آگاهی از اون دنیا ندارید، هیچ اطلاعاتی ندارید یا حالا خیلی مثال‌های مختلفی میشه من 2-3 تاشو میخوام بزنم. وقتی شروع به حرکت میکنید و هر چیزی رو مثلا رو به جلو میارید فقط دارید بدترش میکنید، دارید خراب میکنید. هیچ کاری نکردن شماست که میتونه نتیجه بهتری داشته باشه تا اینکه مثلا یه کار کنید و
دست به اون دکمه ها بزنید و فکر کنید دارید یک کار درست و خوب رو انجام میدید، در صورتی که هر کاری که دارید میکنید اشتباهه و همیشه دارید خرابتر میکنید. There's something beautiful in there. Damn. نرو. Fine, let us dance. It's just like I don't know. حالا که نیگش هم میگیرم اگه داشته باشه. احتمالاً داره. آره. خب. How this is anti-game? This is game. This is beautiful. Like, damn. Like, art. واقعا آرت، هنر. یه گیم هنره و من با یک هنر you know what I'm saying. داستان عاشقانه شده اصلا. یادت چیز افتادم اتفاقا، یه بنده خدایی بود، یکی یوتیوبرها دیوانه وار عاشق کلا کانسپت باس فایت توی بازی ها و خب مشخصا دیوانه وار سولز رو دوست داره و در رابطه با اون رقص و اون رومنس و اون رابطه عاشقانه و هر چیزی که به وجود میاد صحبت میکرد. منتها یادم اون موقع که مثلا من حرفش گوش میدادم تو خود گیم این رو تجسم نمیکردم بین کرکترهای گیم، بین خود باس و پلیر، بین من پلیر و با اون گیم کلن تصور میکردم، نه صرف اون یک دونه باس، اون یه دونه کرکتر و یه دونه میدونی این تفاوتی که داشت باعث شده بود من تا الان اینجوری بهش نگاه نکنم. و هرچند که یک سری از این چیزهای بازی میگم شما صرفا نیاز با یه بازی اون ارتباطات برقرار کرده باشید، 2-3 قدم جلوتر فکر کنید و حالا این بازی اونقدر چیز عجیب غریبی نداره، صرفا ببینید از همون ایده‌ای که قبلا بوده داره استفاده میکنه، صرفا یه کاراکتر عوض کرده. ولی این کاراکتر عوض کردن، این شکل نویسندگی، این کاری که داره میکنه باعث شده اون تفاوت‌ها رو حداقل من کامل درست کنه که من اوکی، من تمام این چیزا رو حتی اگه میدونستم یا مثلا این شکل از تشبیه، این شکل از روایت و تجسم یک فایت رو مثلا تعریف کردم یا هر چی، فکرم جمله من بذار بد بود، ولی با این حال دقیقاً این شکلی چیز نکردم تو ذهنم و جذاب است. بالاخره من ازت
God damn. It was beautiful. It was, it was cinema. It was everything to me. واقعا جذاب، واقعا جذاب. I wish no longer to heard you as I will act on my words. Think about it. Huh. I don't want you to hurt you. This isn't about hurting, challenging each other. I return something very soon. Fine, let us dance. No, I will not. This is a goodbye then. اوه حتی دیگه اصلا چیزم نمیره. ببین نه تنها فیز 2 نمیره، بلکه اون زیبایی و اون شاعرانه بودن این که جفتمون تلاش میکنیم و اون من شکست میده و شمشیرش رو تو قلب من میکنه، در حالی که انگار شکلی که من نشستم که اشک میریزم از این پایان حکومت ایترنال خودم، انگار خیلی همون به قول یارو گفته پیتیفول تموم میشه، صرفا تموم میشه، ولی خب بدون هیچ ارزشی، چون اون زیبایی و اون هنر و ارزش استراگل کردن و این چیزها رو نداره دیگه. یعنی واقعا اون خلاقیت، ظرافت و اون شکلی که اثر روح و قلب تو رو تاچ میکنه الان مهمه، نه باجتی که داره. تریپل بودن کافی نیست. اینطور نیستش که الان چند تا گیم تو همین فصل زدم، الان اینطوری هم که اوکی بالاخره یکیش خوش آمد و مثلا گردم اصلا میگی گفتم دیگه، تو اکثر گیم ها از اول، حتی تو سولز ها بحث این هست که اوکی تو چقدر خسته میشی و حتی اگه تسلیم میشی هم بخشی از داستانی، ولی میدونی قراره برنده باشی. اینجا میدونی قراره شکست بخوری و بازم اون جذابیت خودشون، شاعرانه بودن خودشون، تمام چیزا رو داره و تو چه مدت زمان کمی هم میتونه اینو به دست بیاره. واقعا زیباست، واقعا زیباست. من یک 5 دقیقه پاز میکنم ویدیو رو ببینم شاید چیزی به این ویدیو اضافه کنم الان که خب یه کات میخوره حرفامو میزنم بعد تمام میشه. اگه نه همین چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم لذت برده باشید. خودتون سراغ اثر برید، حتما ممکنه بخواید شکل دیگه چیز دیگه ای امتحان کنید، خودتون تجربه کنید چیز دیگه ای. همین چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب روزگار خوش.